سرخطی خبرها مفتشان روسیه پرونده بهروز را بعد 3 سال به دادگاه فرستادند. پاسبانی سابق دانشگاه آتش‌زنی این مؤسسه تعلیمی را خصوصگیری نامید. نرخ اردو افغان تا 18% بالا رفته است. بیننده‌های عزیز سلام، امیدوارم خوبید و برنامه نویدی بامدادی را تماشا دارید که از دوشنبه تقدیمتان می شود. امروز 27 سپتامبر است. پرونده یک زاده تاجیکستان را در یکاترینبورگ روسیه بعد از 3 سال بازداشت به دادگاه فرستادند. بهروز غنی 30 ساله و 2 همراهش به تروریسم، داشتن سلاح، تهیه مواد ترکنده و جنایت‌های دیگر گمانزد هستند. پیوندانش اتهام را رد می‌کنند. سازمان حامی حقوق مموریال هر سه را محبوس سیاسی نامیده است. فیضی نیسا غنیه و مادر بهروز غنیف روز 26 سپتامبر به رادیو آزادی گفت مرافعه نخستین پسرش در دادگاه یکاترینبورگ 5 اکتبر برگزار خواهد شد. او را ماه اپریل سال 2020 همراه 2 نفر دیگر دستگیر کردند. مقامات روسیه میگویند از خانه آنها بارخالطه پر سلاح یافتند و هر سه با تروریسم و جنایت‌های دیگر متهمند. قانونگذاری روسیه برای این سالهای دراز زندان را پیش بینی کرده است. مادر بهروز اتهام‌ها را ساخته می‌داند چون ادعا دارد که مقامات انتظامی روسیه سلاح را در منزل پسرش گذاشته او را دستگیر کردند. سازمان حامی حقوق مموریال پرونده جنایی را نسبت به بهروز غنیف و همراهانش ساخته نامیده گفته است. نیروهای امنیتی از فعالانی که از حق مسلمانان محلی دفاع می‌کردند نقار می‌گیرند. سابق پاسبانی دانشگاه دولتی خوجند به نام باباجان غفاروف گفته است بینای این مؤسسه تعلیمی را برای خصوص گرفتن برای بی اساس راندن از کار آتش زده است. مقامات میلیسا نوار اعترافی سابق پاسبانی دانشگاه را در مورد آتش زنی نشر کردند و در آن مرد 56 ساله شهر خوجند و سابق پاسبانی دانشگاه سبب آتش زدن بینای این مؤسسه را خصوص برای بی اساس راندن از کار نامید. در شرح این نوار گفته می شود که این مرد از سال 2021 به این سو همچون پاسبان در دانشگاه کار میکرد ولی اخیراً بنابر در حالت مستی به دانشگاه آمدن از کار آزاد شد. خودی پاسبان مست بودنش را رد میکند. حالا نسبت او پرونده جنایی باز شده در حبس پیشکی قرار دارد. شب 20 سپتامبر در فاکولته های تاریخ و حقوق و زبان و ادبیات روسی دانشگاه دولتی خوجند سوختار رخ داد. مقامات تفتیشاتی ولایت سوخت بعد یک روز خبر دادند که این حادثه عملی برقصدانه بوده از سوی پاسبانی بنا صادر شده است. طبق اطلاع رسمی در 8 ماه سال جاری 289 حادثه سرزدنی سوختار در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت ثبت شده است. در یک هفته اخیر در تاجیکستان نرخ اردو افغان بالا رفته است. بر اساس گزارش نوی برنامه آذوقه سازمان ملل متحد که نرخ محصولات در بازارهای کشور را پیگیری می‌کند، نرخ ارد و افغان در اکثر بازارهای کشور تا 18% بالا رفته است. حالا نرخ یک خلطه ارد از 270 تا 320 تومانی نرخ دارد. سبب‌های بالا رفتن ارد را تاجران در کم شدن واردات آن و غله‌دانگی‌ها از خارج کشور می‌دانند. بنا به همین گزارش نرخ تخم در یک هفته اخیر به تغییر مانده اما در قیاس با سال گذشته 14% بالا رفته است. نرخ میانه گوشت گوسفند، گوشت گاو و گوشت مرغ وابسته به مقدار ذخیروی آنها در بازارهای استعمالی شهر و ناحیه‌ها همانا تغییر یابنده می‌ماندند. در اکثر بازارهای شهر و ناحیه‌ها نرخ میانه کارتوشکا، پیاز و سبزی نسبت به هفته گذشته تا 3% بالا رفته است. معمولاً خیلی کم اتفاق می‌افتد که نرخ محصولات گران شده در تاجیکستان دوباره به مثل قبل پایان رود. ضمناً افزایش نرخ محصولات در تاجیکستان برای مردم بیکار و کم درآمد و خانواده‌های فقیر که شماره‌شان کم نیست تاثیر دارد. در این راستا همراه با همکارم نگاره فضل‌الدین از راهگذران در کوچه‌های دوشنبه پرسیدیم که می‌خواهند کدام نوع محصولات در بازارها ارزان و دسترس باشد. پاسخ ساکنان را همراه می‌بینیم. مقصد خوراکواری، سبزی، کارتوشکا، ارد، روغن، زنکو به همین مثال ارزان باشد. برای که میخوریم، میگیریم، میپزیم، کودکو میخورن. از همین غذا باید ارزان باشد ماده. همین خلق ماده چی در کره روغن، ارد، قند، نمینو ارزان باشه بهتر میشه. خود شما مثلا هر ماه امکانی خریدن گوشت دارید؟ نه یک جا داریم هر ماه خریدن. یکم مهمون چی میاد ضرور میشه میخریم و چیکار میکنیم. اگه برای خودمون که هر ماه نداریم اگه یکم شود دستمون برسه میگیریم نشه یک جا دیگه میرسه. معاشی که میگیرید مثلا نرخ بازار که موافق است؟ کمتر نیست راستی بازار قیمت ترک باید همین کیو کمتر ارزان شود. یک ماه مثلا اویله شما چند خالق ارد میخرد؟
یک خلطه آوز میخریم رسیده ماهش دار هر خیلی میغلطه موش میغلطه توری میغلطه موش میغلطه نه ارد روغن قند با چی؟ گوشت میخرید؟ گوشت اگه جو قیمت همه چی ارد همه روغن زندگی وقت همه باز 336 میگه کجا میره بیشتر برای زندگی هر روزه شما کدام نوع محصولات در کار است؟ کدش که پیاز روغن مثلا Unda arzon qilsin, kiyim-kechaklarda arzon qilsin. Go'daklarga qimmat, juda maktab liboslar qimmat. Kam arzon qilsa naqs bo'lardi bizga. همه ارد قند ارزان باشه ماده بس ای بچه همه دیگه 200 سم 500 متر چی میشه نمیرسه. اگر شما هم گفتنی دارید زیر همین ویدیو به ما نویسید. رمضان قادیروف رهبر چچنستان با نشر ویدیوی 5 ثانیه‌ای از رفتار پسری نابالغش ادم قادیروف پشتیبانی کرده است. در آن دیده می شود که ادم گمانبر به سوزانیدن قرآن در ولگاگراد نیکیتا ژوراویلی 19 ساله را با مشت و لگد میزند. ویدیو در تلگرام نشر شده است. نوار در داخل بینایی گرفتند اما دقیق نیست کی و در کجا. مقامات چچنستان چند پیش خبر دادند که ادم قادیروف در نیمه ماه آگوست امسال نیکیتا ژوراویل را در بازداشتگاه گروزنی لاتوکوب کرده است. رمضان قادیروف گفته است از عمل ادم افتخار میکند. نمایندگان ساختارهای قدرتی چچنستان شرح ندادند که چگونه یک شخص بیگانه به بازداشتگاه درآمد و گمانبر را زد. نوار آتش زدن قرآن در نزدیکی مسجد مرکزی جامعه ولگاگراد ماه می امسال رسانه شد. گمانبر نیکیتا ژوراویل زاده سواستوپول کریمی اشغال شده اوکراین است. بخش یک روز تاریخ تقدیمتان می شود که مهمترین تحولات تاریخی 27 سپتامبر را فرا می گیرد. 27 сентябри соли 2012 ҳамза икромзода сокини 27 солаи рӯстои хирманаки ноҳияи ҳисор дар зиндон даргузашт. хишовандон ва ҳомиёни ҳуқуқ гуфтанд икромзода дар натиҷаи шиканҷаи бераҳмона ҷон дод, вале дар хулосаҳои расмӣ сабаби марги ӯ худкушӣ номида шудааст. хишовандони икромзода баъди марги ӯ аз сарраёсати зиндонҳо ва вазорати адлия $10 миллион товон хостанд, вале додгоҳ даъвои онҳоро рад кард. марги икромзода шиканҷа ва куштор ва бадрафториҳои густардаро дар маҳбасҳои тоҷикистон расонаӣ кард ва роҳро барои ислоҳот боз намуд. сентябри соли 2015 бо ташаббуси амрико гурӯҳе бо номи рамзии C5-1 ташкил шуд ки маҳфили вазирони хориҷии иёлоти муттаҳидаи амрико ва кишварҳои осиёи марказӣ гардид. дар нахустин дидори ин гурӯҳ дар ню-йорк моҳи сентябри соли 2015 вазирони умури хориҷии 6 кишвар аз ҷумла тоҷикистон ҳамкориҳои амниятӣ аз ҷумла вазъ дар афғонистонро баррасӣ карданд. сипас ин шеваи дидор ҳарсола шуд. 27 сентябри соли 2027 зодрӯзи овозхони мардумии тоҷикистон бой муҳаммад ниёзов аст. шогирди шоҳназар соҳибов ва фазлиддин шаҳобов то дами маргаш дар соли 2009 яке аз тавонотарин сарояндагони шашмақом буд. худи ӯ гуфтааст тамоми оҳангҳои шашмақомро аз худ кардаву ба донишомӯзони мусиқӣ дар душанбеву хуҷанд дарс додааст. солҳои истиқлолият набераи ӯ таҳмина ниёзова ҳам ба ҳайси хонандаи таронаҳои замонавиву классикии тоҷикӣ аз худ хабар дод ва дар озмунҳои байналмилалӣ баранда гашт. имрӯз 27 сентябр 1000 рубли русӣ ба 113 сомонию 90 дирам баробар шудааст. бар асоси қурби таъинкардаи бонки миллии тоҷикистон $100 амрикоӣ баробар ба 1095 сомонӣ ва 100 евро ба 1162 сомонӣ иваз мешавад. бинандаҳои азиз, шумо навиди бомдодиро тамошо кардед. назару пешниҳоди худро ҳатман ба мо нависед. то фардо хайр, худо нигаҳдор.